در قصه همون فتح مکه مکرمه پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله عفو از همه کردن. اینا اقلن چند هزارشون دستشون آلوده به خون این و اون بود و آلوده به گناه بود. خیلی از همینا ایمان آوردن. خیلی از همینا بعد از فتح مکه 1.5 سال نشده هزارها ازشون ایمان به پیغمبر آوردن صلی الله علیه. اون لحظه ایمان نیاوردن، اما این عفو پیغمبر صلی الله علیه و آله وجدان اینا رو تکون داد. دنیایی که بنای رو اخلاق میشه خیلی مشکلات درش کمتره. دنیا جای مشکلاته، دارم بالبلاء محفوفه، اما خیلی کمتره. یه خانواده، یه فامیل، یه عشیره که درشون گذشت هست، عفو هست، لین کنف هست، این خانواده افراد گناهکار، جنایتکار، آدمکش، مغتصب درش خیلی کمتر. یه خانواده‌ای که درش عفو می.